مقصد سوالم اینه که بعضی برادرها بسیاری مسائلی که مثال خطاگی که در بعضی آدما میبینن، بعضی مقصد اکثر موردهای هسته که بعضی سوالای بعضی گپای هسته دینی میبینن، میگن با مانند سلفی ها نکنین، اهل سلف بد گفتن یا که بد دیدنی بسیاری اکثریت جامعه در نظره. مقصد در همه چی مورد چه حکم دارن همین نمود آدمایی که دونسته و ندونسته اهل سلف در نسبت میتن همه کارا. سلف در لغت عرب به معنای گذشته. فله ما سلف در سوره بقره الله تعالی که درباره ریباخور فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف، کدام آدمی که موعظه گوش کرد، پند گوش کرد که الله تعالی از ریباخوری منع میکند، فمن کسی که بعد اینکه موعظه را شنوید ترک کرد، ریباخوری بس کرد، فله ما سلف، گذشته هاش به فایده او هست، یعنی به گذشتهش الله تعالی وی جزا نمیتید. سلف به معنای گذشته، سلف صالح گذشتگان صالح، یعنی مراد از سلف صالح صحابه های پیامبر صلی الله علیه وسلم و تابعین و تبع تابعین. حضرت حافظ ابن حجر در کتاب فتح الباری شرح صحیح بخاری آخرین تبع تابعینایی که گذشت حساب کردند و سال 220 گفتند، یعنی سلف صالح در همین سه عصر پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه خیر القرن قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، بهترین قرن، بهترین عصر در دنیا عصری من است، یعنی اونایی که همراه من زندگی کردن این صحابه، ثم الذين يلونهم، سپس اونایی که بعد اینها میبیاد، ثم الذين يلونهم، سپس بعد اونایی که بعد اینها میبیاد، سپس بعد اینها یا آدمایی میبیاد که زبانشون دروغ میگه و یتبعون الشهوات، پیروی از شهوات میکنن و نمازهاشون ضایع میکنن و خلاصه صفتهای باقی مونده. یعنی این سه عصر واقعا عصر طلایی بود و شریعت ما را امر کرده است که به اینها پیروی کنیم، به همین سه عصر. حتی الله تعالی میگه که فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا و این تولوا فإنما هم فی شقاق. در سوره بقره الله تعالی خطاب به صحابه ها کرده که فإن آمنوا، اگر مردم ایمان بیارن، بمثل ما آمنتم، مثل ایمان شما، صحابه ها واقعا ایمانشون بقوت، اگر آنها مثل شما ایمان بیارن فقد اهتدوا، مردم در حقیقت هدایت یافتند. این تولوا، اگر آنها روی گردانند از ایمان آوردن به مثل شما، ایمان آوریشون از شما فرق کند، و این تولوا فإنما هم فی شقاق، اونا در بدبختی هستند. سوره بقره. خب بعد اینها، آن آدمایی که بعد این عصر تولد شدن، اونا سلف نیستن، که خلف هستند. لیکن در عقیده و در منهج و در اسلوب اگر با آنها اقتدا کنند، ولی آنها رو گفته میشد که در منهجی سلف هستند. لیکن در این عصر آخر آدم‌های پیدا شد که خودشون سلفی میگفتند و لیکن اخلاق و آدابشون مثل سلف نبود. بعد همین یک نفر دو نفر آدمی خطاکار رو دیده ایستاده، سلف گنده کردن خوب نیست، زبان ما نگاه داریم بهتر است. یک آدم دعوای سلفیگی میکند و عقلش کم است، مثلا به این و به آن عیب میکند، از خودش دیگر آدم‌های بزرگ عیب میکند به سبب آن عیبی که در نظر این آدم اون عیب است. یا بی عیب نیست، مخلوق ها بی عیب نمیشه. همین آدم کاری خطا کرده است، ما عمومی سلف را گنده نمیکنیم. همین آدم این اصلا سلف نیست، این خلف است، لیکن دعوا دارد که این سلفی هست. اصلا باید همین خیل حزب و نام ها باید نباشد. الله تعالی میگه که
هو سماكم المسلمین من قبل و فی هذا. الله تعالی شما رو در کتاب‌های پیشین مسلمان نامید و در این کتاب هم. بنابراین یکی از استادانمون وقتی که به ما اجازه دادن به کتاباشون توصیه ها کردن، وصیت ها کردن، یکی از وصیت هاشون میشه که زیرش یگان حزب داخل نشدن و شرفیاب شدن با اون نامی که الله تعالی ما را نامگذاری کرده است. هو سماکم المسلمین من قبل و فی هذا. الله تعالی شما را مسلمان نامید، هم در کتاب های پیشینه هم در این کتاب. تمام ما مسلمان هستیم. بنابراین کوشش کردن در کار، خاصتا سلفی صالحه، اینا سلفی هستن، اینا اون هستن، و همه آدم خودش گنده کنند اگر گنده کرمی باشه یا رفتارش گنده کنند، نامی سلف نگیرند. سلف آدمای خوب بودن. ابو حنیفه رحمت الله علیه سلف حساب میشن، چون که سال 80 به دنیا آمدن، 150 گذشته. موضوع ما گفته گذاشتیم که حافظ ابن حجر آخری سلف 220 معین کردن، سال 220. یعنی امام مالک هم سلف هستن، امام ابو حنیفه هم سلف هستن، اینا همشون تا سال 220 گذشتن.